درود بر جنگاوران مدرن و شما مخاطب ارجمندی که این پیام رو پیدا کردید. اینجا نوالیسم مدرنه، تنها کانال رسمی که با تمرکز بر آموزه‌های دون خوان و دون کارلوس به پژوهش‌های متافیزیکی در رابطه با سیستم معرفتی و جهانشناختی جادوگران و بینندگان مکزیک باستان می‌پردازه. خب برسیم به ادامه مبحث زیبای تمامیت هستی. تو ویدیوی قبل در مورد مفهوم چگالی تونال صحبت کردیم. این کانسپشن در واقع مربوط میشه به کالبد فیزیکی ما. چگالی تونال یک ویژگی مشخصه کالبد فیزیکی محسوب میشه برای انسان. یه مقوله انرژتیک هم میخوام واسهتون مطرح بکنم تحت عنوان شاخصه بارز کالبد انرژی یا ویژگی مشخصه کالبد انرژی. حالا باز نمیخوام اون مفهوم خیلی فنی و تخصصیش رو بگم. این قضیه مربوط میشه به کالبد انرژی ما. پس واضحه که برمیگرده به یک سری پارامترهای تجریدی. ما 4 پارامتر متافیزیکی اینجا مطرح میکنیم که بر اساس این 4 پارامتر میخوایم شاخصه بارز کالبد انرژی انسان رو واسهتون معنا کنیم. این هم بگم که با توجه به اینکه یک مقوله مجرد تجریدی این سیستم معرفتی ماست، ما نمیتونیم تعریف مستقیم و صریح از شاخصه بارز کالبد انرژی ارائه بدیم. در نتیجه میاد همون رویکردی که در ریاضیات مرسومه به نام رویکرد اصل موضوعی رو اتخاذ میکنیم و در قالب یک اصل موضوع یک ویژگی رو میپذیریم. درست مشابه اتفاقی که توی Foundations of Geometry میفته. توی مبانی هندسه شما میبینید که دایره رو چه تعریف میکنن؟ مجموعه نقاطی که از یک نقطه ثابت فاصله ثابتی دارد. اوکی؟ اما یک کسی سوال بپرسه خب حالا نقاط یا نقطه چیه؟ دیگه توی هندسه نقطه رو تعریف نمیکنن، خط رو تعریف نمیکنن. اینها رو میان به عنوان مفاهیم اولیه میپذیرن یا تعریف نشده undefined concepts میپذیرند و میان در چارچوب یک سری اصول موضوعی اینها رو مقید میکنند. ویژگی های سادهشون رو به عنوان فرض میپذیرند و توافق میکنند که درسته. مثلا چی؟ مثلا تو دنیای هندسه نقطه و خط رو تعریف دیگه نمیکنن ولی میپذیرند. هندسه دانان میان میگن که آقا اصل اول میپذیریم که از 2 نقطه متمایز خط یگانه‌ای میگذرد، یا اصل دوم بر هر خط دست کم 2 نقطه متمایز وجود دارد و اصل پنجم اوگلیدوس داستان خاص خودش رو داره. به همین ترتیب توی دنیای نظریه اعداد توی ست تئوری هم همینطور وقتی میخوان اعداد رو بسازند از این سری اصول موضوع شروع میکنن دیگه. اگر اصل موضوع بی نهایت نباشه، اکسیوم آف اینفینیتی این نباشه که ما اصلا اعداد رو نمیتونیم تعریف کنیم. بنابراین از این جایی شروع میکنن ولی خب مفاهیم رو دیگه صریح تعریف نمیکنن چون نمیشه واقعا. دلیلش هم باز به منطق ریاضی برمیگرده که توی جلسه مختصی من بهش خواهم پرداخت که شما هر x رو میخوای تعریف کنید نیازمند یک تعداد متناهی واژه y1 تا y هستید. آی باید اندیس متناهی باشه و دوباره هر کدوم از اون j ها رو باید j از 1 تا آی معرفی بکنید، تعریف بکنید. دوباره برای تعریف هر کدوم از اون j ها باید یک سری فرمول هایی رو دوباره ارائه کنید و این فرایند همینطور ادامه پیدا میکنید. چون شما در واقع محق هستی که بپرسید دیگه. مثلا اگر دقت کرده باشید من اون مفاهیم کالبد انرژی و نمیدونم انسان و ارگانیسم رو یکی پس از دیگری تعریف کردن. شما اون وسط میتونستید بپرسید چرا انسان رو ارگانیسم تعریف کردی؟ ارگانیسم اصلا چیه؟ که ما اومدیم بعدش ارگانیسم رو هم تعریف کردیم. دوباره ارگانیسم رو چطور تعریف کردیم؟ بر اساس مفاهیم قبل. چون شما حق این رو دارید بپرسید این مفاهیم از کجا اومدن؟ از آسمان که نمیان که. همه چیز استپ بای استپ باید پیش بره دیگه. بنابراین توی این مقوله شاخصه بارز کالبد انرژی ما ناگزیر هستیم که دیدگاه اکسیوماتیک یا اصل موضوعی داشته باشه، آنچنان که در ریاضیات محض مرسوم هست. و خیلی از این داستانا هست. یعنی شما مثلا توی دنیای فیزیک کوانتوم هم میبینید. تو ویدیو قبلی اگه یادتون باشه لینکش رو اینجا میذارم
به طور تلویحی اصل موضوع ضعیف نسبیت عام به آینشتاین رو خدمتتون عرض کردم. آینشتاین نیازمند یک هندسه جدیدی بوده غیر از هندسه اقلیدوسی و ناگزیر شده بوده که بیاد سری اصول موضوع جدیدی رو وضع بکنه. اصل هم ارزی ضعیف یکی از اینهاست. شتاب همون جرم همون گرانشه و بالعکس هر دوتا رو میشه به هم تبدیل کرد. خیلی راحت بخوام بگم این هم اصلیه، یعنی یک جمع ریاضیدان بر صحت و سقم یک سری اصول موضوعی نتونن به توافق برسن، اصلا تئوری استارت نمیخوره، پیش نمیره بحث. خیلی خوب، برای اینکه این اصل موضوع رو من واسهتون عبارت بندی بکنم نیازمند 4 تا پارامتر متافیزیکی هستن که جزو خصوصیات رفتاری انسان میشه. متمرکز بر کالبد انرژی انسان هستیم دیگه. پارامتر اول اسمش از معرفت یا دانش که با کی نشون میدیم، حرف اول knowledge. اوکی. پارامتر دوم خود مهمبینیه، سلف ایمپورتنس، با اس نشون میدیم. و پارامتر سوم ادب یا پروپرایتی با نماد پی نشون میدیم. و نهایتاً ویژگی حماقت یا جنون حالا میتونیم بگیم، همون فالی FOLLY با نماد F حرف اولش نشون میدیم. این نوتیشن ها رو مد نظرتون داشته باشیم چون که نیاز داریم این فرمول ها رو به شکل ریاضی باشون کار بکنیم. الان میخوام اصل موضوع رو واسهتون عبارت بندی کنم. بچه ها، اصل موضوع کالبد انرژی The axiom of the energy body. برای هر کالبد انرژی رابطه زید برقرار است. این اصل رو ما دیگه میپذیریم. نسبت سلف ایمپورتنس به پروپرایتی مساوی هستش با نسبت حماقت به معرفت. یعنی با این نمادگذاری که داشتیم خدمتتون SPO مساوی FKO. اوکی؟ حالا اینکه این رابطه باز از کجا اومده میاد توی هر تئوری ما سعی میکنیم که اصول موضوع رو به عنوان ساده ترین و دستچی شده ترین احکام اون فضای تئوریک انتخاب بکنیم و درستیشون رو بپذیریم. الان چند و چونش رو من باهاتون کار میکنم که چطور شد SPO مساوی FKO. ولی همینقدر بدونید که این باز یک حالت خاصی از مقوله است که خیلی پیچیده است و باید بره تو کوانتوم بحث بشه که من اصلا نمیخوام واردش بشم و این کلاس اصلا نه در اون سطحش اصلا نیاز داره. این به مقوله سطح انرژی یا the energy level برمیگرده که چطور میشه این تناسب برقراره، این تناسب SPO مساوی FKO. ولی خب ما نمیخوام حالا خیلی پیچیده کنیم داستانو. سطح انرژی هم به همون میزان انرژی کالبد حقیقی ما برمیگرده. خیلی نمیخوایم دیپ شیم. بچه‌ها این رابطه رو اگر یه طرفین وسطین کنیم میشه چی؟ میشه KS مساوی PF. یعنی حاصل ضرب K در S مساوی هستش با حاصل ضرب P در F. اگر بخوام یه توضیحی واسهتون بدم که درک بکنید این رابطه رو، ببینید برای هر فرد هر کالبد انرژی این رابطه رو بنویسید. KS مساوی PF یعنی حاصل ضرب معرفت در خود مهمبینی مساوی هستش با حاصل ضرب ادب در حماقت. برای هر شخص این یک میزان ثابتیه دیگه. مثلا فرض کنید میزان ثابت C هستش. بچه‌ها طرف اول تساوی میگه KS مساوی C یعنی چی؟ یعنی اگر K زیاد باشه معرفت زیاد باشه، برای اینکه این حاصل ضرب KS برابر مقدار ثابت بشه سلف ایمپورتنس باید کم بشه. همینجا میتونید ببینید یعنی خود مهمبینی با معرفت نسبت عکس دارد. این یک نتیجهشه. خب واضحه دیگه. بله دیگه، هرچه معرفت شما بیشتر باشه خود مهمبینی کمتره و بالعکس هرچه معرفت کمتر باشه خود مهمبینی بیشتره. اوکی؟ و به همین ترتیب طرف دوم تساوی PF مساویه با اون چیز ثابت C حالا برای یک شخص مفروض. یعنی هرچه ادبت بیشتر باشه حماقتت باید کمتر باشه تا اون حاصل ضرب یک مقدار ثابت باقی بمونه. و بالعکس هرچه ادب کمتر باشه واضحه که حماقتت هم بیشتره دیگه. البته این دوتا طرف تساوی یه نکته تلویحی رو هم به ما میگن. این که میگیم PF مساوی KS همینجا اشاره میکنه بچه‌ها مسیر مبارز با مسیر عشاق فرق داره. حالا درسته ممکنه در کمال اشتراکاتی داشته باشن
ولی فرق داره، جنس مسیر فرق داره. اینکه حاصل ضرب عدد در حماقت مقداری ثابت باشن، شما توی هیچ کدوم از آثار کارلوس کاستاندا نمیبینید که دون خوان بیاد در مورد ادب اصلا حرف بزنه. دلیلش اینه که توی سیستم نابالیست و طریقت جنگاوری این مقوله حائز اهمیت نیست اصلا. از اون طرف خودمهمبینی در سیستم معرفت کهن اصلا معنا نداشته. واسه همین بوده که جادوگران کهن در واقع جز افراطگران عارفان عالم بودن. دقت میکنیم. اما تو مسیر عشاق مثلا مثال بزنیم شیخ اجل، سعدی و انواع و اقسامشون دیگه توی مکاتب اشراق هستن. اینها بله، اینها مقوله به نام ادب در سطح انرژی دخالت میکنن قطعا و مهم هم هستن. شما گلستان سعدی رو بخونید، اصلا پارتهایش مربوط به همین قضیه اخلاق و ادب و این داستان ها هست. فقط خواستم داخل پرانتز خدمتتون عرض کنم که مسیر مبارز مخالف مسیر عشاق، این همین رو میگه. حالا دوباره یه طرفین رو تقسیم بکنید، نهایتا دوباره میرسید به همون رابطه‌ای که توی اصل موضوع آوردید، اسپیو مساوی FK. این نسبت ثابت رو، همین نسبت خودمهمبینی به ادب که مساوی هستش با نسبت حماقت به معرفت، این نسبت رو بهش میگیم شاخصه بارز کالبد انرژی که تحت عنوان اصل موضوع این تعریف خوش تعریف میشه دیگه، به لحاظ علمی میگن well defined. درست مشابه همون فرمول آینشتاین دیگه. آینشتاین از دل و رودش در نیاورده که بر اساس یک سری شواهد و گزارشات و آزمایش هایی که انجام داده این مساوی با MC2. حالا چرا سی به توان 2 باید برید فرمول های فیثاغورس رو بخونید که توان نسبی رو مطرح میکنه از فرمول تیپری مساوی تی در رادیکال 1 منهای 20 توان 2، برای اینکه فرمول هاش تناسب درستی در بیاد. بچه‌ها یه نکته من خدمتتون بگم. سوال پرسیدن که میشه این شخصی هر دو لقب رو داشته باشه، هم عاشق هم جنگجو؟ بله به نوعی، چرا که نه. بودن چنین اشخاصی. مثلا شخصیت دون الیاس خیلی نزدیک به چنین مقوله‌ای که پرسیدید بوده. اما دقت داشته باشید که همین قضیه خودش مسیر معرفت رو پیچیده تر میکنه. یعنی شما با دو روی کرد، دو اپروچ مواجه هستید. بله 100% میتونه همزمان باشه. من مثال دیگه واسهتون میارم. دون خوان وقتی که داره مسیر جنگجو رو واسه کارلوس تشریح میکنه میگه مبارز است، دیابلرو که آرا دیابلرو در واقع لفظ مکزیکی های بومیه برای انسان های ساحر، جادوگر. به جادوگر میگن دیابلرو. میگه جادوگره، ساله که مبارز. این مسیر خودشو داره، اونم مسیر خودشو. و دون خوان میگه من در لحظه حال هیچ کدام نیستم. من نابالم الان. من مسیری رو انتخاب میکنم که هوش داره. و حالا در مورد مسیر هوش هم باز یه جلسه باز میبره. بنابراین این تضادها ما فقط در حد تفسیر فعلا داریم باشون دست و پنجه نرم میکنیم، دقت میکنیم، نه اینکه جمعشون نشه. نه خیر، چنین چیزی نیست. اصلا عالم جمع ازداده، چه برسه دیگه تو مسیر معرفت. حالا که مبارز با ساحر چه تفاوتی داره، باز من نمیخوام بالش بشم. ساحر یک سری خویهای خود بزرگبینی داره، اما مبارز خیر. مبارز گرایش به دیدن انرژی داره، ولی ساحر باز خیر. چرا؟ چون دیدن اصلا ضد جادوگریه. دون خوان توی کتاب فکر میکنم حقیقت دیگر بوده دیگه. دیدن متلاشی میکنه ساحر رو. اصلا ساحر نیاز نداره ببینه. خب که چی؟ مثلا انرژی رو ببینیم که چی بشه. الان من زندگی میخوام بکنم، دقت میکنی؟ بچه بسا تا حدودی با اون هم هست. ما فعلا نمیخوام قضاوت کنیم کی راست میگه کی درست میگه. اصلا چنین چیزی معنا نداره. فعلا داریم مسیرها رو میگیم. حالا بقیه تفاوت‌های جنگجو و جادوگر رو میتونید تو کامنت ها برام بنویسید. من بعدها یه مثال قشنگ ازش واسهتون میزنم. مثال یه جنگاور سامورایی و جادوگر دیابلرو. حالا بعدا بهش میپردازیم. به همین ترتیب مسیر مبارز هم The Warrior's Path فرق داره با مسیر عشاق. یه سوال دیگه هم هست. منظور از حماقت همون جنون اختیاری هستش؟ نخیر. ببینید سوال میپرسید دیگه من چه بکنم، بعد میگید که آقا چرا پیچیده‌اش میکنیم.
حماقت ارادی برای اهل معرفت تعریف میشه. این 4 تا پارامتر مال همه کالبدهای انرژی به طور کلیه، اما حماقت ارادی یا جنون ارادی یا جنون اختیاری یا حماقت ساختگی یا جنون کنترل شده، اما اقسام ترجمه ها رو کردن دیگه. حالا شما هر کدوم که دوست داری. controlled folly برای اهل معرفت تعریف میشه، خاص اهل معرفته، ولی چون من بعد معرفت رو هنوز تعریف نکردم فعلا نمیتونم بهتون بگم. ولی با این وجود سوال پرسیدی پس پای لرزش هم باید بشینی. سیاندیس اف تعریف میشه حماقت ارادی برابر با انتگرال معکوس چگالی تونال نسبت به حماقت عادی. تکرار میکنم، حماقت یا جنون ارادی معادل است با انتگرال معکوس چگالی تونال نسبت به حماقت عادی. برای کی؟ برای اهل معرفت که بعدا تعریف خواهیم کرد، که بعدا میگیم که برای سالکی که از 4 دشمن مسیر معرفتش عبور کرده باشه میتونیم از این رابطه شاخصه بارز کالبد انرژی استفاده کنیم. بنابراین شما جایگذاری کنیم میشه مساوی با انتگرال KF مشروط بر این که سطح معرفت اون سالک تابع مستقلی از F باشه یا به طور مستقیم تابعی از F همون حماقت عادی نباشه یا به خصوص ثابت باشه، از پشت انتگرال میاد بیرون میشه KLNF، یعنی حاصل ضرب میزان دانش در لگاریتم حماقت عادی در مبنای عدد نپر. بنابراین اینجا شما میتونید خیلی راحت ملاحظه بکنید که حماقت ارادی با سطح معرفت رابطه مستقیم داره. خیلی عجیبه. یعنی شما سطح معرفتت بیشتر باشه حماقت ارادیت بیشتره، برخلاف اون چی که ما فکر میکنیم. اینجا پس نشون میده که حماقت ارادی فرق میکنه با حماقت عادی. و همینطور نکته عجیبتر این که حماقت ارادی با حماقت عادی هم نسبت مستقیم داره، منتها از نوع شیب لگاریتمیک پایین نمودار همانی. یعنی حماقت با زیاد بشه حماقت ارادیت هم زیاد بشه. مثال این رو بچه ها بخوام باستون بزنم چطور میشه این شکلی میشه، من ناگزیرم که شخصیت عجیب و غریب دونگنارو رو واسهتون مثال بیارم. شما میدونید دیگه دونگنارو بیشتر با کالبد رویاش زندگی میکرد. همزادها کلن تو جنون ارادی زندگی میکنن. دقت میکنی؟ یا توی کتاب تارنکبوت جهانی و راز مار پردار شخصیت دون گابینیتو رو که میبینید، این شخصیت دیوانه‌ایه، اصلا واقعا سرسامه، دیوانه محضه. دون گابینیتو کالبد رویای دون منچور دیگه. دون منچور حامی در واقع آرماندو تورسه. همینطور دونگنا رو میبینید که اصلا ردن اینا. کالبد رویا وقتی که وارد دقت اول میشه یا به نوعی سالک 2 تا که میشه، این 2 تا رفتاراشون فرق میکنه دیگه. حالا اتفاقا همین چند روز پیش یکی از بچه‌ها توی کامنت ها سوال پرسیده بود چجوری میشه که من 2 تا هم آخه مگه میشه؟ ولی که میشه. هر 2 تا در عین حال یکیه. ببینید ما یک کالبد انرژی هستیم، ما بقیه کالبدها دیگه تفاصیلی ازش هستن. سالک میتونه تکثیر بشه، کالبد رویاش یا همزادش رو بیاره توی دقت اول، که بهش میگن دروازه پنجم رویابینی. حالا ما وارد مقوله رویابینی نشدیم. مقصود این که وقتی که ما میگیم کالبد رویا یعنی موضعی از نقطه تجمع که در حالت عادی قرار نداره. و این هم باز اگر بخوام بهتون بگم چرا هر کدوم از این مواضع نقطه تجمع یک کاراکتریستیک دارن، یک شخصیت رو بروز میدن، باز داستان داره. باید وارد مقوله پیوندگاه بشیم که اون هم بازی جلسه میبره که فقط به پیوندگاه متمرکز شیم. دلیلش اینه که هر موضع پیوندگاه یک شخصیت رو حمل میکنه. واسه همین شما توی دنیای فیزیکی یه آدم هستی، توی رویای آدم دیگه هستی. حالا فرض کن اون کالبد رویا رو از دقت دوم میخوای بیاری دقت اول، بنابراین 2 تا شخصیت داریم. یکی دیوان رده، یکی سعی میکنه یه چارچوبی رو رعایت بکنه. این نشان دهنده 2 موضع مختلف از نقطه پیوندگاهه که 2 تا شخصیت رو بروز میده از خودش و با این حال هر دو یکی هستن و یک کالبد انرژی هستن. این که چه شکلی میشه نمیشه با منطق تفسیری این رو توجیه کرد، ولی واقعیتی هستش. شما میتونید کتاب آتشی درون رو بخونید و اندازه کافی در مورد کالبد اختری توضیح داده دیگه. ولی خب بازم چیزی رو نتونسته حلاجی کنه. این تضادها رو نمیشه، چون سیستم تفسیری ما مبتنی بر منطق دیگه.
بنابراین فقط اینجا خواستم، حالا که پرسیدین، حماقت ارادی هم با سطح معرفت نسبت مستقیم داره و هم متناسب است با خود حماقت عادی، منتها از نوع شیب لگاریتمیک. مثالش هم زدیم و حالا ناوال‌ها هم با همین بدن عادی اینقدر سطح جنون رو ارتقا میدن. این دیگه جنون ارادیه. برای اینکه یه استراحتی هم بکنید، من این 2 تا بیت از مولانا هم واسهتون بخونم. آخه تو صوفیسم هم چنین چیزی داریم. مولانای جان چه میفرماید؟ هرچه نفست هاست داری اختیار، هرچه عقلت هاست آری استرار. حالا من نمیخوام نفس که حالا اساتید هستن برید واسهتون نفس رو تفسیر کنن اینجا چی داره میگه. بخش اختیار و جبر هم که اصلا بحث مضحکی هستش. هر دوتا رو ما انسان‌ها داریم، ولی دائما شما میبینید که فلاسفه سر همین جبر و اختیار دعوا دارن اصلا. مصرع دوم چی میگه؟ هرچه عقلت هاست آری استرار. یعنی بازه دیگه جز اقتضاها و ضروریات میدونی هر آنچه رو که عقلت بهت میگه. داند او کو نیکبخت و محرم است، زیرکی ز ابلیس و عشق از آدم است. زیرکی بفروش و حیرانی بخر، زیرکی ظن است و حیرانی نظر. میگه اون داستان زیرکی رو ردش کن بره، حیرانی بخر، یعنی اون دیوانگی رو بخر بیار، اونه که واسط معرفت میاره. زیرکی باعث ظنت میشه، باعث گمانت میشه، باعث شکت میشه. بچه ها، شک صدای ذهنه و ذهن الغایی پروازگره. حیرانی اون دیوانگیه که سطح معرفت رو ارتقا میده. همین چیزی که توی این فرموله گفتیم. ببین همین کم مونده بود که واقعا یک بیت رو با این فرمول ریاضی بیم توضیح بدیم. زیرکی ظن است و حیرانی نظر. حیرانی میگه نظر، دیدنه، یعنی میخوای به دیدن برسی باید سرگشته باشی. زیرکی چون کبر و بادانگیز توست، ابلهی شو تا بماند دل درست. میبینی دیگه مستقیما داره میگه، شوخی هم نداره، همینی که هست. تا اینجا چیز زیادی نفهمیم. خب خیلی خبر خوشیه، ما هم چیز زیادی نمیدونیم که بخوایم به شما منتقل کنیم. ما هم فقط صرفا تجربیات خودمون رو داریم میگیم. با این حال هیچ چاره‌ای نداریم جز اینکه بارها گوش بدیم و گوش بدیم تا بفهمیم اوضاع از چه قرار. ممنون که همراه ما بودید. حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب خوب واسهتون جا بیفته. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید، لطفاً کانال نوالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک میکنید تا این دانش هرچی بهتر و بیشتر در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو هم برامون کامنت کنید تا هرچه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نوالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر دل پایدار بمونید.